سلام. امروز هم اومدیم با یه حکایت تازه، یه حکایت خیلی جالب. حکایت ابن سیرین و زن هوسباز. شاگرد جوان پارچه فروشی هر روز صبح به مغازه می اومد و مغازه رو آب و جارو می کرد و آنچه استاد بزاز به اون می گفت بدون چون و چرا انجام داد. روزها ماها گذشت و دیگه بزاز به ایمان و پاکی شاگردش اعتماد کرده بود. لذا خیلی وقتا بدون اینکه به مغازه بیاد کارها رو به اون میسپرد. روزی از روزها که جوان در مغازه تنها بود، زنی به بهانه پارچه خریدن وارد مغازه شد. اون پارچه متعددی رو دید اما در نهایت چیزی نخرید. شاگرد پارچه فروش نمیدونست که این زن به مغازه بی علت نیومده و اینکه این زن حسابی عاشق اون شده. روز دیگه که پارچه فروش و شاگرد هر دو در مغازه بودن، زن به مغازه اومد و پارچه زیادی خریداری کرد. پارچه ها آنقدر زیاد بود که یک زن نمیتونست اونها رو با خودش حمل کنه. زن به صاحب پارچه فروش گفت میبخشید، من نمیخواستم اینقدر پارچه بگیرم و الان هم پول کافی همراه هم نیست. اگه امکان داره شاگردتون رو به همراه پارچه به منزل ما بفرستین تا من مابقی پول رو به او بدهم و همچنین من به تنهایی این پارچه ها را نمیتوانم ببرم. پارچه فروش شاگرد خود را همراه زن فرستاد. شاگرد که نمیدونست زن در منزل همه چیز رو فراهم کرده، دنبال زن را افتاد. شاگرد مغازه همراه زن وارد خانه شد و به محض ورود به خانه زن تمام درهای خروجی رو بست. سپس از شاگرد خواست که بنشیند تا برای او آب سردی بیاورد. شاگرد منتظر نشست. او منتظر بود تا او برایش پول بیاورد و دوباره به سوی مغازه بازگردد. اما انتظارش طولانی شد و چند باری زن را صدا کرد که ناگهان زن با هزاران اشوه و در حالی که به شدت آرایش کرده بود وارد اتاق شد. شاگرد فهمید که زن چه دامی برای او پهن کرده است. باید هر جوری بود خود را خلاص و رها می‌کرد. اما هرچی التماس کرد زن گوشش به دهکار نبود و گفت اگر که رضایت من را جلب نکنی فریاد میزنم که همه محل به اینجا بریزن و آبرویت برود. شاگرد که حسابی ترسیده بود و نمیدانست چه باید بکند، ناگهان فکری عین برق در سرش جرقه زد. در ذهن خود گفت باید کاری کنم تا این زن از من متنفر شود. به بهانه قضای حاجت از اتاق بیرون رفت. بعد از کمی با سر و صورت و لباس آلوده از دستشویی برگشت. به طرف زن اومد تا چشم اون زن به اون افتاد. روی در هم کشید و فوراً اون رو از منزل بیرون کرد. محمد خودش رو به نزدیکترین آب روان رسوند و به شدت خودش رو شست. اما همیشه تنش بوی اون عطر رو گرفت. از هر جور که عبور میکرد همه متوجه میشدن که محمد ابن سیرین از اینجا گذشته. آری، محمد با این نقشه پای بر نفس خیش نهاد و پوزه شیطان را به خاک مالید. شاگرد پارچه فروش همون ابن سیرین معروفه که یکی از معبران خواب معروف است.